من همونم که لج بودن همه باها، خواستم افتخاری باشم واسه ننه بابا ولی نشد. بعضی وقتا زندگی اونجوری نمیشه که تو میخوای ولی هزینه شد. تو میدی و نتیجهش رو فردا میبینی وقتی دیروز رفت. ماه بالاخره تموم میشه 30 روز بعد، همونی شکستت میگه که یه روزگاری تو رو پیروز کرد. تو هم پیش خودت میگی هرچی که بود رفت. اول تولد بعد مدرسه دانشگاه زن و بچه و بعد میفتی میمیری. بگو به من اینه زندگی خوب؟ نه اون چیزا که واسه تو ارزشن واسه من فقط یه جورای چرخشن. فکر نکنی که منم مثل اونا دور تو هم که تو دور من بچرخی و منم دور خودم. من دوست ندارم این کسلی بازی رو، من دوست ندارم این زندگی عادی رو. خوشی از تو دل رفت و جاش غم بوده، مادرها فقط تو تخت و آشپز. یه مبارزه سرسخت ساختم از خودم، یه کرگلن که شهر رو میکشه تو دماغش. باید بدم به دست مرگ زندگی رو فکر کنم به رست. نمیخوام بلیطمو پس بدم، یه جایی از شعر زندگی میخوندنی اونجا که لحظه ها